سلام به همه، به قسمت جدید هر شب 3 دقیقه لغت انگلیسی خوش اومدید. engine به معنای موتور. engine. battery به معنای باتری. battery. brakes به معنای ترمزها. brakes. clutch به معنای کلاچ. gearbox جعبه دنده. fuel tank باک بنزین. fuel tank. exhaust به معنای اگزوز. exhaust. radiator به معنای رادیاتور. radiator. spark plug به معنای شمع. spark plug. steering wheel به معنای فرمان. steering wheel. speedometer به معنای سرعت سنج. speedometer. odometer کیلومتر شمار. odometer. dashboard به معنای داشبورد. dashboard. seat belt به معنای کمربند ایمنی. seat belt. airbag به معنای کیسه هوا. airbag. headlights به معنای چراغ‌های جلو. headlights. tail lights چراغ‌های عقب. tail lights. indicator به معنای چراغ راهنما. indicator چراغ راهنما. windshield شیشه جلو. windshield. wipers به معنای برف پاک کنها. wipers. bonnet به معنای کاپوت. bonnet. boot به معنای صندوق عقب. bumper به معنای سپر. bumper. starter به معنای استارت. مرسی که تا پایان ویدیو تماشا کردید. لایک و کامنت یادتون نره.